در این ویدیو با هم یاد میگیریم که آلت سیزن و آلت پارتی اصلا چه هسته و اینکه ما چه استفاده هایی میتونیم که از آلت پارتی ها و آلت سیزن ها بکنیم و اینکه ما چطوری شناسایی بکنیم که آلت پارتی ها یا آلت سیزن ها کی اتفاق میافته تا اینکه بتونیم بهترین استفاده ها را از اونا بکنیم. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، امروز می‌خوایم که راجع به یک موضوع بسیار بسیار شیرین و جذاب صحبت بکنیم به نام آلت پارتی و آلت سیزن که در ادامه با هم صحبت می‌کنیم که اصلاً چه هسته و چطوری ما شناسایی بکنیم و اینکه چه کاربردهای برای ما داره، ما چه استفاده‌ای میتونیم از اینا بکنیم. خب در کل اگر بخوایم یک تعریف ساده همین آلت پارتی یا آلت سیزن بکنیم، اول اینکه یک چرخه ها را که ما در ویدیوهای گذشته با هم صحبت کردیم که گفتیم ما یک فاز اکومولیشن داریم که اولین فازی که در بازار اتفاق میفته فاز اکومولیشن هسته. بیت کوین وقتی که از فاز اکومولیشن خارج میشه و به سمت بالا حرکت میکنه، ما اینمی خروج بیت کوین از فاز اکومولیشن میگیم که بیت کوین سیزن. یعنی اولین سیزنی که ما در بازار میبینیم بیت کوین سیزن هسته که در فاز بیت کوین سیزن آلت کوین ها رشد میکنه ولی خیلی خیلی کم. اگر بیت کوین در یک روز 20% رشد میکنه، آلت کوین ها 10%، 5%، 15% بیشتر رشد نمیکنه. یعنی آلت کوین ها کمتر از بیت کوین سود میده که این اولین فاز هسته به نام فاز بیت کوین سیزن. و وقتی که بیت کوین میره یک ایتیج میزنه، یک جایی متوقف میشه، یعنی روندش کند میشه و یک اصلاح انجام میده، ما اولین اصلاح را که از بیت کوین میبینیم، اونجا دیگه ما متوجه میشیم که احتمال داره که فصل آلت کوین ها شروع شود که یک سری نشانه ها داره که در ادامه براتون توضیح میدم که این نشانه ها رو ما چطوری شناسایی بکنیم. که در فصل آلت سیزن چی اتفاقی میفته؟ آلت کوین ها بیشتر از بیت کوین سود میده. اینطوری نیست که مثلا بیت کوین نزول بکنه آلت کوین ها رشد بکنه. نه، بیت کوین مثلا یک اصلاح 10% میکنه و دوباره رشد میکنه مثلا 30%، ولی آلت کوین مثلا رشد میکنه 400%. یعنی آلت کوین ها چندین برابر بیشتر از بیت کوین رشد میکنه. مثلا بیت کوین اصلاح 10% میکنه، دوباره رشد میکنه 20%، 50%، ولی آلت کوین مثلا رشد میکنه 600%، 500%، 400%، 300%. که او فصل ما بهش میگیم فصل آلت سیزن. کلا یعنی فصل آلت کوین ها. و همونطور ما یک سری آلت پارتی هم داریم که آلت پارتی ها را یک کم ممکنه گیج کننده باشه، ولی رو باید شما درک بکنین که همین ویدیوهای شاخص ها را حتما باید دیده باشین که ما راجع به دامیننس ها یک ویدیو داریم. حتما ببینین که گفتیم دامیننس ها چی کاربردای برای ما داره، یعنی ما چی چیزایی را از داخل دامیننس ها متوجه میشیم و همونطور شاخص توتال و توتال 2 توتال 3 را که اینا را حتما شما باید که بدانین. مثلا شاخص دامیننس تتر باید بفهمین و درک بکنین تا اینکه همین تحلیل ها را بتونین که خودتون انجام بدین. ولی من در ادامه ویدیو اینا را کامل براتون توضیح میدم. همین خواهش از شما دارم که اگر ویدیوها را ندیدین حتما ببینین، به خاطری که شما باید همین جریان پول درک بکنین. کل بازار پول بالا پایین میکنه، یعنی نقدینگی اگر به سمت بیت کوین داره میره، پس بیت کوین داره پامپ میشه. اگر پول داره از بیت کوین و کریپتو داره خارج میشه، پس بازار نزولی میشه. که شاخص ها را ما برای همی داریم که اونا رو باید تحلیل بکنیم و متوجه میشیم که فعلا پول داره کدوم طرف روان است یا کدوم طرف داره میره. که پیش نیاز ویدیویی است که شما ویدیوهای قبلی را حتما درک کرده باشین و دیده باشین. خب من با صحبت کردن زیاد وقت ویدیو را نمیگیرم، بریم براتون توضیح بدم که چطوری هسته و چطوری ما از اینا استفاده بکنیم. خب ما گفتیم که بعد از اینکه سایکل انباشت اتفاق افتاد، ارزها رشد میکنه، یعنی به سمت بالا حرکت میکنه. ما آلت سیزن در زمانی میگیم که وقتی که لارج مارکت کپا، یعنی رقم یک رشدای خیلی خیلی شارپ را کرده باشن. خب اینجا ما چون که هنوز نشانه از اون نداریم، میخوایم شما نشانه ها رو ببینین، پس میریم سراغ همین سایکل قبلی بیت کوین. خب ما اینجا گفتیم که فاز اکومولیشن اتفاق افتاد و بیت کوین یک روند صعودی خیلی خیلی خوبه شروع کرد. در این زمان برای بیت کوین چی اتفاق افتاد؟ بیت کوین تقریبا از $3000 و 500 دور بر $3000 رشد کرد تا 37 نزدیک $40000. یعنی یک رشد تقریبا 900 و خورده درصدی، نزدیک به 1000% بیت کوین در این سایکل رشد کرد. که ما بعد از همین اکومولیشن
رشد اولی که بیت کوین انجام میتره ما دایش میگیم که فاز بیت کوین سیزن، یعنی فصل بیت کوین. این فصل فقط بیت کوین و 2 تا 3 تا 4 تا از لارج مارکت کپا با بیت کوین با هم رشد میکنن که این فاز بیت کوین سیزن هسته. و بعدش که بیت کوین سیزن اتفاق افتاد و بیت کوین یک رنج کرد یا یک اصلاح کرد، بعد از این دیگه ما انتظار چی رو داریم؟ انتظار آلت سیزن یا همون فصل آلت کوین ها رو داریم. در فصل آلت کوین ها ببینین بیت کوین هم سعودی هسته، بیت کوین رشد میکنه، اصلاح میکنه، رشد میکنه، اصلاح میکنه، ولی رشد های بیت کوین کمتر از کریپتوهای دیگه هسته، یعنی کمتر از آلت کوین ها هسته. خب ما چارت آلت کوین سلر هم در قسمت باز کردم که ما بیایم را مقایسه بکنیم. خب تا اینی خط سبز میبینیم در اینجا، تا این خط بیت کوین شده بوده تقریبا $40,000 و اگر ما چارت سلر را نگاه بکنیم خب میبینیم که سلر از شروع روند صعودی بیت کوین رشد میکرده، ولی رشدش در چه مقطعی بوده؟ تازه آمده روند خود تغییر داده و بعد از اینکه روند خود تغییر داده تازه رفته در فاز اکومولیشن، یعنی در همون فازی که ما راجبش یک ویدیو ساختیم براتون که گفتیم اینی فاز اکومولیشن هسته. و فاز اکومولیشن کی به پایان رسیده؟ وقتی که بیت کوین رفته $40,000 و شروع کرده به اصلاح کردن. میبینین اصلاح بیت کوین باعث ریزش آلت کوین ها نمیشه. یعنی بیت کوین مثلا از اینجا تا اینجا رو نگاه کنین، اگر ما بیایم ایره درصدی نگاه بکنیم، بیت کوین از $40,000 شده تقریبا 29 الی $30,000 که یک اصلاح 30% برای بیت کوین بوده. ولی اگر همین قسمت بیایم نگاه کنیم میبینیم که آلت کوین سلر اصلاح میکرده، ولی مثلا یک کندل میرخته سری برمیگشته، یک کندل میرخته سری برمیگشته. این یکی از نشانه های همین آلت سیزن هسته که ما میگیم روند یا اصلاح های بیت کوین زیاد روی آلت کوین ها تاثیر نداره. و نشانه بعدی وقتی که بیت کوین از اینجا برمیگرده به سمت بالا صعودی میشه، یعنی وقتی اصلاحش به پایان میرسه به سمت بالا حرکت میکنه، دامیننس با بیت کوین همراهی نمیکنه. دامیننس چی میشه؟ رنج میشه. یکی از نشانه های آلت سیزن برای ما همی هسته که دامیننس آمده اینجا چی کرده؟ رنج کرده. و همونطور وقتی که دامیننس داره داخل یک رنج نوسان میکنه، چارت بیت کوین صعودی هسته، بیت کوین داره رشد میکنه، یعنی بیت کوین داره بالا میره ولی دامیننسش بالا نمیره، که ما میتونیم از مقایسه همین شاخص توتال 2 هم اینجا بیایم کمک بگیریم. مثلا شاخص توتال 2 هم در همین مقطع اگر صعودی باشه، یعنی که کریپتوها بیشتر از بیت کوین رشد میکنه. مثلا همین قسمت بیت کوین نگاه کنین، سقف بعدی بیت کوین که اصلاح شروع کرده اینی قسمت بوده. اگر ما بیایم همین آلت کوین نگاه کنیم و مثلا مقایسه بکنیم با درصد، مثلا از این کف تا این کف تا این سقف بیت کوین 94% رشد کرده، ولی همین مقطع را نگاه کنین آلت کوین ما، همین آلت کوینی که ما داریم باش مقایسه میکنیم، از همین کف تا اینجا 400% رشد کرده. یعنی آلت کوین سوددهتر از بیت کوین بوده. آلت کوین بیشتر از بیت کوین سود میداده در این دوران. خب این دومین نشانه که سود آلت کوین ها بیشتر از بیت کوین میشه. مثلا بیت کوین اصلاح میکنه، آلت کوین ها کم اصلاح میکنه. مثلا بیت کوین 30% اصلاح میکنه، آلت کوین ها 20%، 10%، 15% اصلاح میکنه. آلت کوین هایی که کمتر اصلاح بکنه ما میگیم که او قوی تر هسته، یعنی مقاومت بیشتری داره، خریدار بیشتری داره، او خرید انجام میشه روی همو آلت کوین. پس یکی از نشانه هایش هسته که آلت کوین ها کمتر از بیت کوین اصلاح میکنه و دوم نشانهش هسته که آلت کوین ها بیشتر از بیت کوین رشد میکنه. مثلا بیت کوین رشد کرده 100%، آلت کوین ها رشد میکنه مثلا 400%. و همونطور نشانه بعدی چی هسته؟ نشانه بعدی هسته که چارت بیت کوین نزولی هسته، چارت دامیننس رنج هسته. در کل اگر چارت دامیننس رنج باشه، روند بیت کوین نزولی باشه، ما میگیم که بیت کوین داره اصلاح میکنه. اگر رشدی، یعنی بیت کوین اگر دوباره به سمت بالا حرکت بکنه و دامیننس دوباره او را همراهی نکنه، پس اینجا آلت کوین ها میصرفه که بخریم. یعنی آلت کوین ها بیشتر از
چی رشد میکنه؟ بیت کوین رشد میکنه. و نشانه آخری که ما داریم چه هسته؟ چارت بیت کوین سعودی هسته، ولی کندل های مثلا سبز داره ولی کندل هایش آنچنان پرقدرت نیسته و در خلافش چارت دامیننس چی هسته؟ نزولی هسته. اگر همین قسمت ببینیم اینجا یک رنج داشتیم که دامیننس آمد، همین رنج در اینی کندل شکست. خب ما میم همینجا را علامت میزنیم. خب من رنگی رم تغییر میتونم، مثلا سفید میکنم. اینجا چه اتفاق افتاده؟ دامیننس یک رنج داشته که از این رنج خارج شده به سمت پایین، یعنی داره ایره نشان میده که پول از بیت کوین داره خارج میشه. و اگر همین اتفاق بیفته و چارت بیت کوین رنج باشه، این هم یک نشانه بسیار بسیار قوی هسته. پس دامیننس نزولی ولی بیت کوین رنج، این یکی از نشانه های دیگه هسته که آلت کوین ها در این مقطع میتونه که خیلی خیلی خوب رشد بکنه. خب البته یک موضوع دیگه هم داریم، چرخه های مارکت یا همین کریپتوی رقم نیسته که در بولران همیشه سعودی باشه، نه، هر کدوم یک تارگتی داره. مثلا این قسمت رو نگاه کنین، از این قسمت، از این کفی که بیت کوین اینجا ایجاد کرد و به سمت بالا رفت ولی دامیننس رو همراهی نکرد. این یک سیزنی هسته که یک سری از ارزها بیشتر از بیت کوین رشد کرده و این را ما چی رقمی میتونیم شناسایی بکنیم؟ ما یک ویدیو در مورد محرکه ها ساختیم که محرکه ها را ما باید که در اینجا ها استفاده بکنیم. مثلا بیت کوین یک اصلاح کرده، دامیننس رنج و از اینجا بیت کوین کندلای سعودی میزنه و به سمت بالا حرکت میکنه ولی دامیننس همراهی نمیکنه. در اینمی فصل، در اینمی چند روز، حالا ما کندلای روزانه هستیم، در همین 10 روز 15 روزی که بیت کوین داره میره یک سقف جدید بزنه، یک روند جدید شروع بکنه، در همین 10-15 روز هر ارزی که محرکه قوی تر داشته باشه میره ایتیج میزنه، میره مثلا تارگت هایی که براش مشخص شده را چیکار میکنه؟ تاچ میکنه. مثل سلر، ببینین سلر از قیمت 0.1 خود تقریبا به 0.9 رساند. این یک رشد خیلی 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 خوب هسته برای یک ارز و اینجا دیگه خیلی ها میرن سلرها رو مفروشه و سعی میکنه که از این خارج شود، دیگه خالی کنه، چون که یک رشد خیلی خوبی را کرده. از اینجا ببینین این قسمت خط سفید کشیدیم، بیت کوین رنج و همچنان یک دو سه کندل سرخ میزنه و از اینجا دوباره از شروع میکنه به سمت بالا رفتن. ببینیم که سلر همراهی نکرده، سلر یک دو تا کندل زده و دوباره ریخته به سمت پایین و اینجا مثلا یک ارز دیگه ای در اینی فصل رشد میکنه، در اینی پارتی رشد میکنه. ما اینی را کلا همین چرخه ها را داشت میگیم آلت پارتی، نمیدونم منظور ما متوجه میشین یا نه. مثلا ما این قسمت براتون توضیح بدم، بیت کوین رشد میکنه، اصلاح میکنه. وقتی اصلاح میکنه با این رشد بیت کوین یک سری از آلت کوین هایی که محرکه داره خیلی خیلی رشد میکنه، میره ایتیج میزنه، میره تارگت های خودم میزنه و وقتی که بیت کوین اصلاح میکنه همه با هم میریزن و در اینی رشد بعدی ما اینی رشد میگیم یک سیزن، یک فصل یک سری از آلت کوین ها هسته. همه آلت کوین ها با بیت کوین همراهی نمیکنه. مثلا شاید بعضیش رشد بکنه 10%، 20%، مثلا 5%، مثلا 15% یا حتی 100%. ولی ارزهایی که مثلا در یک سیزن پامپ میشه، او ارزهایی که پامپ میشه حتما محرکه داره. مثلا بازارسازا یا همو مدیرای پروژه ها برای همو ارز یک سری چیز درست میکنه، محرکه درست میکنه. اون محرکه ها را در این قسمت های بازار که بیت کوین داره به سمت بالا حرکت میکنه میاره در خورد مردم میده، در خورد سرمایه‌گذارا میده و اون محرکه ها باعث پامپ شدن او ارزها میشه. امیدوار هستم که متوجه ازش شده باشین. پس اینی یک آلت پارتی هسته، یک سری ارزها در این قسمت رشد کرده، یک سری ارزها در این قسمت رشد کرده، یک سری ارزها اینی خط سفید کشیدیم. ببینین دامیننس از اینجا شکسته به سمت پایین. خیلی از ارزهای زیادی در این فصل رشد کرده. اینجا اونقدر زیاد نیسته. ببینین ما اگر این را بیم حساب بکنیم از اینجا تا اینجا را تقریبا 14 روزه، یعنی 2 هفته یک سری ارزها رشدای عجیب و غریب میکنه. مثلا میرن ایتیج میزنن، مثلا از 1 سنت میشن $1، از $1 میشن مثلا $30، $40. این رقم رشد داره
در اینی 10 روز 15 روز انجام میده. یعنی ما در 10 روز میبینیم که سولانا مثلا ترند است، 10 روز بعدی میبینیم که مثلا پولکادات ترند است یا چین لینک ترند است. پس اینا رو ما دیش میگیم آلت پارتی. امیدوار هستم که متوجه ازش شده باشین. خب بریم سراغ مثلا سولانا را بیاریم. سولانا در کجا رشد کرده؟ سولانا یکی از ارزهای خیلی عجیب غریب بود در همون زمان. ببینین اولین رشد خود از این قسمتی که بیت کوین در 40,000 رسیده شروع کرده و اینجا آمده یک رنج درست کرده. ببینین در همین مقطعی که سلر داشت رشد میکرد، سولانا اینجا رنج بوده. ببینین سولانا در این مقطع رنج بوده، یک رشد کرده. مثلا از این قسمت، از این خطی که سلر رفت 400% رشد کردی، فقط 80% رشد کرده و در این مقطع دوباره اصلاح کرده که تقریبا در مجموع اگر میانگین بگیریم 30% رشد کرده نسبت به سلر، ولی سلر رفته بود 400% رشد کرده بود. اینجا میبینیم که این رنج است و همونطور این خط سفیدی که ما اینجا کشیدیم که سلر از اونجا نزولی شد، یعنی سلر دیگه از این بعد رشد نکرد چون که رفته بود از 1 سنت خود به 9 سنت رسانده بود و ایتیج زده بود و خیلی خیلی شاهکار کرده بود. اون متوقف شد و از اینجا ببینین که سولانا شروع کرده به رشد کردن. چرا؟ ببینین این قسمت ما گفتیم که نشانه های آلت سیزن یا آلت پارتی های نیا هستن. دامیننس بیت کوین نزولی ولی خود بیت کوین صعودی. ببینین دامیننس نزولی، خود بیت کوین صعودی. این یکی از نشانه هایی است که یک آلت پارتی 10 15 20 روزه قراره که شروع شود و از همین نقطه خط سفید اینجا سولانا چیکار کرده؟ سقف رنج خودش شکستانده، رویش تثبیت کرده و از همینجا رشد کرده تا این مقطع تقریبا 200%. و اگر بیت کوین رو ببینین از همین خط سفید تا اینجا رشد کرده، اگر از همینجا بگیریم میبینیم که 10% رشد کرده. بیت کوین 10% رشد کرده ولی سولانا 200% رشد کرده. ببینین و اینی رشد بعدی را ببینین که اصل رشد سولانا در اینجا بود که ما اصل آلت سیزنی که اتفاق افتاد در اینی روند اتفاق افتاد. بیت کوین از اینجا برگشت از همین کف تا این سقف جدیده 120% رشد کرد، ولی سولانا رو نگاه کنین از همین کفی که اینجا ساخت تا سقف خوده 980%، 990 یعنی نزدیک به 1000% رشد کرد. خب امیدوار هستم که متوجه ازش شده باشین. من تمام تلاش خود دارم میکنم که یک جوری واضح براتون توضیح بدم که گیج نشوین، چون که یک کمی گیج کننده هسته. ما مثلا دامیننس داریم، بیت کوین داریم. این قسمت ببینین بیت کوین رشد میکنه، دامیننس هم باش با هم رشد میکنه. نگاه کنین دامیننس و بیت کوین هر دویش با هم صعودی هسته. اینجا آلت کوین را داریم که آلت کوین ترند همون روزها بود. میبینیم که رشد میکنه ولی خیلی کم، خیلی خیلی ضعیف رشد میکنه. نگاه کنین قسمت بیت کوین داره خوب رشد میکنه، دامیننس داره خیلی خوب رشد میکنه، ولی آلت کوین ما خیلی کم داره رشد میکنه. و اینجا بیت کوین یک اصلاح کوچولو انجام میده، میبینیم که دامیننس خیلی شدید اصلاح میکنه و این رو میبینیم که اصلا اصلاح نمیکنه. پس اینجا شروع یک استارت دیگه برای سولانا میتونه که باشه، چون که اصلاح بیت کوین زیاد همراهی نکرده. میبینین این بیت کوین تقریبا 4-5 روز نزولی بود، این 2 روز نزولی بود که آنچنان ریزش هم نداشت. پس اینجا این داشت نشان میداد که من ارز قوی هستم، من خیلی خیلی خریدار دارم، خیلی بولیش هستم. و همونطور این مقطع رو نگاه کنین، بیت کوین رشد میکنه و دامیننس یک کمی رشد میکنه ولی شروع میکنه به ریزش. میبینین دامیننس داره میریزه، بیت کوین یا رنج است یا خیلی کم کم، خیلی کندلای کوچیک کوچیک داره صعود میکنه. و همون مقطع میبینیم که آلت کوین ها رشدای خیلی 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 شدیدی داره. پس این نشانه ها را حتما جدی بگیرین. مثلا اینجا ببینین که دامیننس دوباره رنج کرده. این قسمت نگاه کنین، دامیننس رنج و نزول. بیت کوین تقریبا صعودی هسته ولی خیلی ضعیفه. آلت کوین ها رو میبینیم که شدید داره رشد میکنه که بهترین فاز اگر بخواین شما در نظر بگیرین این حالت هسته.
دامیننس رنج بیت کوین سعودی یکی از بهترین فصل است و همونطور این قسمت بذارید تنظیم بکنم. این قسمت نگاه کنین، دامیننس از رنج خارج شده داره میریزه، ولی بیت کوین یواش یواش داره رشد میکنه. این فصل بهترین، یعنی یکی از بهترین حالت ها اینی حالت هسته که بهترین فصل میتونیم بگیم که برای آلت کوین ها تقریبا اینی حالت هسته که دامیننس داره میریزه، بیت کوین داره رشد میکنه. دامیننس نزولی، بیت کوین صعودی. این یکی از بولیشترین روندها برای آلت کوین ها هسته و همونطور این قسمت هم براتون گفتیم که دامیننس رنج هسته ولی بیت کوین صعودی هسته. این هم میتونه که یک نشانه خیلی خیلی قدرتمند برای ازی باشه که بگیم که آره اینال مثلا ارزهایی که چی داره، محرکه داره، ارزهایی که ترند هسته، اینا میتونه که رشدای خیلی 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 خوبی را انجام بده. خب بریم یک ارز دیگر را هم با هم دیگه چک خب ارز فایل کوین رو بیاریم. ارز فایل کوین رو نگاه کنین. همین قسمتی که ما گفتیم بهترین حالت یا بهترین نشانه برای ما هسته، میبینیم دامیننس آمده رنج کرده، دامیننس رنج شده ولی بیت کوین سعودی هسته. میبینیم که پولکادات میه همین فاز اکومولیشن خود داره تکمیل میکنه. فاز اکومولیشن تکمیل میشه، از اینی خط سبز چی میشه؟ فایل کوین شروع میکنه بر رشد کردن. اگر این قسمت رو ببینین، ما گفتیم که بهترین نشانه اینجا هسته، دامیننس رنج داخل یک رنج و بیت کوین سعودی و اینجا فایل کوین میبینیم که چی رقم داره رشد میکنه و ما را یک ایتیج جدید میزنه که از همین مقطع، یعنی از اینجا تا همین سقف و تقریبا 600% همین فایل کوین رشد کرده که رشد فایل کوین هم یعنی شروع رشد فایل کوین هم در اینمی قسمت بود که دامیننس رنج بود ولی بیت کوین سعودی بود. و مثلا بی ام بی رو ببینیم. بی ام بی هم یکی از ارزهای خیلی خیلی قوی همون دوران بود. البته بی ام بی چون اون دوران صرافی بایننس پشتش بود، یک خورده عجیب غریب تر از بقیه ارزها بود، ولی ما همون شروعیشه میخوایم ببینیم که ما در ویدیوهای گذشته راجع به فاز اکومولیشن صحبت کردیم و فاز اکومولیشن تمام میشه و اینجا رو نگاه کنین. این قسمت بیت کوین نزول کرده، دامیننس نزول کرده، دامیننس وارد یک رنج شده. ببینین دامیننس رنج بیت کوین سعودی، دامیننس رنج بیت کوین سعودی و این طرف بی ام بی رو میبینیم که چطوری دارد یک کندل میزنه تقریبا 40%. میبینین و همون دوران ما بی ام بی رو دیدیم که تقریبا از قیمت‌های $30-40 رشد خود از رشد همون پامپ خود شروع کرد. یک رشد 700-800% داشتیم و اینجا بیت کوین یک اصلاح کرد و در این فاز بعدی رو نگاه کنین. دامیننس هنوز رنج، بیت کوین دوباره سعودی میشه و دوباره میبینیم که چیکار میشه؟ بی ام بی به سمت بالا دوباره حرکت میکنه. این قسمت رو نگاه کنین. این قسمت یعنی رشده. اینجا دامیننس از رنج خارج شده، به سمت پایین شکستان در رنج و بیت کوین نزول آنچنانی نداشت. یک کندل دو کندل قرمز بود و بعدش دوباره به سمت بالا یواش یواش به سمت بالا رفت ولی دامیننس همراهی نکرد. ببینین دامیننس داره میریزه و اینجا بی ام بی رو میبینیم که رفت ایتیج زد. از همین کفی که اینجا شروع کرد تا اینجا را تقریبا 300%، 260% و بیت کوین از همین کف تا اینجا را تا همین سقفی که داشتیم که اینجا بود تقریبا 40%. ببینین آلت کوین بیشتر از بیت کوین سود میداده. چرا؟ چون که ما نشانه هایی از آلت پارتی یا آلت سیزن داشتیم که دامیننس رنج بیت کوین رشد میکنه ولی رشدش خیلی ضعیف هسته و این قسمت بیت کوین داره رشد میکنه ولی دامیننس داره نزول میکنه و این اینجا فصلی هسته که ما بهترین رشد رو میتونیم که از آلت کوین ها شاهد باشیم. خب به عنوان آخرین ارز TRX هم بررسی بکنیم. میبینیم که ارز TRX اینجا آخرین کف خود داشت که روند بیت کوین از اینجا شروع شده بود و اینجا آمد روند خود تغییر داد و در این سقفی که داشت یک پول بک زد و اینجا یک رنج که همون رنج اکومولیشنش هست را درست کرد و در این مقطعی که بیت کوین یک اصلاح کرد،
این دیگه اصلاح آنچنانی نکرد. میبینین این اولین نشانه بود که این دیگه قرار نیست که بیت کوین همراهی بکنه و اینجا اکومولیشنش تکمیل شده دیگه، یعنی نیازی به اصلاح کردن نداره. و از اینی فصلی که همینجی که گفتیم اولین نشانه ای که ما دیدیم در همون روند، در همون بلران قدیمی، در بلران 2021، که ای بود که اینجا بیت کوین شروع به رشد کرد و دامیننس او را همراهی نکرد، که ای اولین نشانه بود که ارز ترون یا TRX شروع به رشد کردن کرد و اینجا بیت کوین اصلاح کرد، یک اصلاح کرد و دوباره ما گفتیم که بهترین فصل ما، بهترین نشانه را در اینجا داشتیم، بیت کوین سعودی این نزولی دامیننس، و اینجا دوباره دیدیم که TRX چه رقم داره رشد میکنه و در کل اینمی نشانه هایش هسته. بذارید در این قسمت اینا براتون یک توضیح خیلی خیلی مختصر بتم که همین نشانه ها را به یادتان بمانه. مثلا ما اینجا یک کریپتو داریم، بیت کوین داریم و دامیننس داریم. ببینین بیت کوین داره رشد میکنه ولی دامیننس یا رنج هسته، یعنی در داخل یک باکسی داره رنج میکنه. این یکی از بهترین نشانه ها هسته. از این بهتر چی هسته؟ که بیت کوین داره رشد میکنه ولی دامیننس داره میریزه. این از این نشانه کده قوی تر هسته، یعنی دامیننس داره میریزه و بیت کوین داره رشد میکنه. و همونطور نشانه بعدی چی هسته؟ دامیننس داره میریزه ولی بیت کوین رنجه، بیت کوین نمیریزه، بیت کوین داره رنج میزنه، که این هم نشانه آنچنان قوی نیست ولی در این فصل خیلی ارزها پامپ میشه، که این هم میتونه یکی از نشانه ها باشه. که ما در ویدیوی بعدی راجع به یک موضوعی با هم دیگه صحبت میکنیم، یک استراتژی تقریبا میتونم بگم که راجع به صحبت میکنیم. این چیزا رو بیشتر براتون توضیح میدم که الان براتون یه خورده گیج کننده میشه، که مثلا ما چطوری یک آلت کوین را، مثلا بیت کوین داریم، ما $100,000 بیت کوین خریدیم، هولد داریم و تارگت ما هم بیت کوین $100,000 یا بیت کوین $80,000 است. ما چطوری در همین فصل آلت کوین ها تعداد بیت کوین ها خود زیاد بکنیم؟ مثلا 100 تا بیت کوین داریم، او رو بکنیم 101 تا، او رو بکنیم 102 تا. که در این زمینه ما یک استراتژی داریم که در ویدیوی بعدی میایم راجع به صحبت میکنیم، که در اونجا ما بیشتر اینا رو توضیح میدیم، یعنی همین چیزایی که الان میخوایم بگم ما بیشتر درش کار میکنیم. مثلا چارت تتر اگر نزولی باشه میتونه که همین نشانه های ما را قوی تر بکنه، یا مثلا چارت توتال اگر در همین دوران اگر سعودی باشه، مثلا اینجا اگر یک چارت توتال را اضافه بکنیم، مثلا چارت توتال سعودی هست، در همه از اینا چارت توتال دو منظوریم هست، یا توتال یا توتال دو سعودی باشه، اینا را این نشانه ها را قوی تر میکنه. یا مثلا چارت تتر اگر نزولی باشه این نشانه ها را قوی تر میکنه، که اینا دیگه چیزایی هسته که شما باید درک بکنین. اینا نمیشه اینا رو فرمول واری بگیم که مثلا یک ای رقم بود، دو ای رقم بود، سه ای رقم بود، چهار رقم بود، شما حتما شاهد آلت پارتی هستین. نه، شما باید درک بکنین، همون جریان پول باید که درک بکنین. ما راجع به دامیننس ها کامل صحبت کردیم، یعنی اگر شما ویدیو دامیننس ها را و شاخص ها را ببینین، ما کامل توضیح دادیم که اینا چی هسته. که در کل برای درک کردن شما رقمی به بازار نگاه بکنین. بازار را پول حرکت میته، عرضه و تقاضا حرکت میته، جریان پول بازار را به سمت بالا حرکت میته، یا اگر پول از بازار خارج شود بازار به سمت پایین حرکت میکنه. که با همین دیدگاه شما اگر شاخص ها را بلد باشین میتونین که از اینا استفاده بکنین. اینا را دیگه باید شما امی رقم پیش خود هی مرور بکنین و در کنارش کار کرد و کاربرد همین شاخص ها را هم یاد داشته باشین که بتونین کامل درک بکنین. که من نیامدم این رقم برای شما بگم که مثلا اگر اینطوری بود چی میشه، اگر اینطوری بود چی میشه، به خاطر از اینکه من اینا رو کامل براتون توضیح دادم. و اگر شما فقط همین دیدگاه را که پول میتونه که بازار بالا پایین بکنه، یا نقدینگی میتونه که بازار پامپ بکنه، خارج شدن پول یا نقدینگی میتونه که بازار دامپ بکنه، و اینا را دیگه شما میتونین که ازش استفاده بکنین. خب عزیزان، امیدوار هستم که ویدیو براتون کاربردی و مفید بوده باشه. در ویدیوی بعدی ما میایم راجع به این موضوع صحبت میکنیم که چطوری تعداد آلت کوین ها، مثلا من چین لینک خریدم،
چطوری تعداد چین لینک های خود اضافه بکنم، یا بی ام بی خریدم چطوری مثلا 1 تا بی ام بی دارم میره 10 تا بی ام بی بکنم، 10 تا بی ام بی دارم میره بکنم 15 تا بی ام بی. این موضوعات و این استراتژی رو براتون آموزش میدم. امیدوار هستم که از این ویدیو لذت برده باشین. تا ویدیوهای دیگر، خدا نگهدارت.